پاپیتال گیاهیه که از حرکت نمیسته. همیشه سبزه و توی سرما و گرما دووم میاره. شاخه‌هاش به هر سو حرکت میکنه و بالا میره. پاپیتال شبیه یه آدم خستگی ناپذیر و پیشرونده است. آدمی مثل ما. ناهید هستم، 41 ساله. از سال 97 مهر 97 با پاپیتال آشنا شدم. در ابتدا شروع کار من با پاپیتال به عنوان مونتاژکار بود، نیروی مونتاژکار بودم. بعد از 2 سال، سال 99 من شدم مدیر تولید پاپیتال. من وقتی 19 سالم بود مادر شدم، یعنی فاصله سنیم با پسرم 19 ساله و فرزند دومم با 14 سال فاصله به دنیا اومد. دخترم الان 9 سالشه. پاپیتال هم دقیقاً از همون سالها رشد کرده. به نظرم میتونم بگم که پاپیتال مثل یه بچه‌ای میمونه که تو دستای ما و همه نیروهایی که دارن براش کار میکنن بزرگ شده و هر دستی که وارد کار میشه یک جون تازه میده به این هنر. آلمان به ما سفارش کار داد و قرار شد که ما یه قراردادی با اونها ببندیم و به طور مرتب اونا به ما سفارش بدن و ما تاریخی تعیین بکنیم برای تحویل سفارش و همکاری ما با کنتیگو از اینجا شروع شد. پاپیتال داشت رشد میکرد، بزرگ میشد، نیروها داشتن دیگه خودی پاپیتال میشدن و وفادار پاپیتال بودن که برای خود من سال 1400 یه اتفاق غیر منتظره افتاد. خیلی زندگیمو تغییر داد. من سال 1400 ما داشتیم سفارش ایتالیا رو جمع میکردیم و من یه کسالتی احساس کردم، ولی همش با خودم میگفتم این سفارشی که تحویل دادم بعد پیگیریش میکنم. و دی ماه من دنبال یه سری آزمایش و اینا رفتم و خیلی غافلگیر کننده متوجه شدم که سرطان دارم و یه دفعه همه چی تو ذهن من ایستاد. و چیزی که خیلی برای من جالب بود، مثلا دوستانم توی پاپیتال مثل روزای قبل، مثلا آقای مرتضوی زنگ زدن با من چک کردن، گفتن با توجه به حالا قدرت بدنی و توانی که داریم به نظرتون برای تحویل این سفارش ما چه تایمی رو پیشنهاد بدیم به مشتری. خیلی برام با ارزش بود و از اینکه تیم داره خودشو با من همراه میکنه و من حتی برای موقت برای 2 ماه کنار گذاشته نشدم و همچنان داره این مدیریت پروژه مسئولیتش به من سپرده میشه، خیلی خوشحال شدم. و ما سفارش رو تحویل دادیم خدا رو شکر و مشتریامون هم حالا مطلع شدن از کسالت بنده، پیام‌های پرمهری میدادن، هم ایتالیا هم آلمان، و اینا همه به من خیلی حس زنده بودن و مؤثر بودن میداد. هر روز صبح خورشید از جهت مشرق طلوع می کند و در پایان روز در
جهت مغرب غروب می کند. من اسیه 28 سالمه، 3 تا بچه دارم. یه دونش امیره، یه دونش جاوید، یه دونش هم مرسام. 14 سال تو ایران زندگی میکنم. 14 سال پیش اومدم اینجا. از وقتی اومدم زندگیمون خیلی بد بود. کم کم داره یه ذره بی‌تر میشه، یه ذره. نه خب. اونم برکت خانم زینبی جان که این کار معرفی کردن. قبلا مجاقدوزی میکردن، هزینه‌اش خیلی کم بود. هر روز یه دونه تا لباس میدوختم، میرم 50 تا اینا کمتر بشد. دیگه الان این کار معرفی کردم خوبه، هزینه‌اش بازم میصرفه زد. دخال مصرف بچه‌ها که در بیارم هر چی کار کردن دادن روی مدرسه به خدا. یه چند وقت بود پسر بزرگ کارتون جمع بگه. الان این چند وقت اینجا شده نمی‌ذاره زوزی بره، بعضی موقع میره جمع میکنه که چون دفتر مداد بگیره. دیگه به خاطر این حال گفتن دیگه نرو، از کارتون جمع کردین نه تا آشغالا مریض شده الان گفتن دیگه نرو، با این کار هسته خدا رو شکر خوبه. از تنای محبس تاریکی از من جلاب تیره دنیا بانگی پر از نیاز. زهرا هستم، 45 سالمه، مادر 2 تا دختر هستم. حدود 5 ساله که با تیم پاپیتال همکاری میکنم و در بخش ترنسفر مشغول کار هستم. قبلا که کار در خانه انجام میدادم ساک دستی درست میکردیم، زیادم راضی نبودم ولی دیگه ناچار کار میکردم. ولی از وقتی که با تیم پاپیتال آشنا شدم هم خیلی از نظر درآمد خیلی خوب بوده برام، هم یک کار هنری خوبی است که با دست انجام میشه، کار زیباییه و خیلی خوشحالم که کارهای دست ما هم تو خارج از کشور هست و اونا هم خرید میکنن از ما و دوست دارن. از اینکه تو خونه هم کار میکنم خیلی راضیم، چون میتونم به دخترامم برسم، پیش دخترام باشم، بیشتر بهشون توجه کنم. خیلی حس خوبی دارم که فکر میکنم یه مهره اصلی توی پاپیتالم در بخش ترنسفر که کارهای خیلی سختی به من میدن ولی من میتونم اونا رو انجام بدم. زهرا هستم، 29 سالمه، حدود 6-7 ساله که با گروه هنری پاپیتال همکاری میکنم. کاری که انجام میدم در گروه پاپیتال کار مونتاژ هستش. در ابتدای کار که وارد گروه پاپیتال شدم ساخت کاش رو یاد گرفتم، کار ترنسفر رو یاد گرفتم و همینطور مونتاژ رو. اما به خاطر اینکه علاقه بیشتری به کار مونتاژ داشتم باعث شد که وظیفه من بیشتر توی گروه پاپیتال مونتاژ کارها باشه. در ادامه راه با توجه به اینکه یک کمبودی توی یک سری از لاین‌های پاپیتال دیده میشد، طراحی دستبندا رو دست گرفتم، یه بخشی از طراحی کارها رو که باعثم شد با طراحیشون، با ساخت دستبندها هم در ایران هم در کشورهای دیگه استقبال خوبی هم ازشون بشه. پاپیتال کمکی که به من کرد، تونستم با اون درآمده، با بخشی از اون درآمد حالا برای خودم یه دوربینی تهیه کنم و داخل گروه پاپیتال یک سری از کارهای عکاسی رو هم به من بسپارم و حالا توی این حوزه هم بتونم به بچه‌ها کمک بکنم. کار پاپیتال از این جهت که حالا علاقه خودم هم خیلی کلاً از سن بچگی به کارهای هنری بود، توی حوزه هنری بود، خیلی خیلی حس خوب و خیلی انرژی خوبی به زندگی من داد. توی همون حوزه‌ای که بتونم کار هنری رو انجام بدم و همین که کار عکاسی رو بتونم پیش بگیرم تونست خیلی کمکم بکنه.
به عنوان کسی که دوستدار محیط زیست است خیلی خوشحالم از این بابت که پاپیتال با متریالی کار میکنه که هیچ دورریزی ندارن و باعث میشه هیچ گونه آسیبی به محیط زیستمون هم نزنه. من نسا هستم، 37 سالمه و وظیفم توی پاپیتال بخش مدیریت کنترل پروژه هستش و گاهی اوقات مونتاژ هم انجام میدم و حالا یه سری کارا رو با همکاری خانم زینالی توی مراحل تولید انجام میدیم. پاپیتال هم دوست دارم به دلیل اینکه من خلق کردن رو دوست دارم و پاپیتال هم واقعا خلق میکنه. از پودر سنگ، از خاک ما یک گوشواره، یک گردنبند رو یا یک دستبند رو که خلق میشه طراحی میکنیم. این به من حس خیلی قشنگ و حس خیلی خوبی میده. این هواپیما حامل قطعه‌هایی از زیبایی ایرانیه که به دست زنان هنرمند این سرزمین تولید شده و داره میاد تا به دست شما میزبانان مهربان در اقصانقاط جهان برسه و برای ما امید و امکان گسترش و توسعه کار رو هدیه بیاره.